دوستان، جوانها، برادران، خواهران، سلام ما را برسونید و تشکر کنید. خیلی زحمت کشیدن. این پولای شما خیلی ارزشمنده برای ما. جمهوری اسلامی فقیر نیست، جمهوری اسلامی ثروتمند مقتدره، ولی این پولای شما مشارکت در جهاد اسلامیه. وگرنه این پولها نباشه جمهوری اسلامی بینی آمریکا رو به خاک خواهد مالید و مالیده. بسم الله الرحمن الرحیم. साईं इहो थो फरमाए त ही तव्हांजी जेका अमानत आहे ऐं वाक़ई क़ीमती अमानत आहे इन जी जेको आहे तव्हांजी अमानत छो जो इन ई नुवान सां न आहे त ईरान मोहताज आहे, ईरान मोहताज न आहे बेशक, पर तव्हांजो ख़ुलूस तव्हांजो जेको इहो ईमान इन ई सां आहे। असां इहा जेका तव्हांजी अमानत उन्हनि ताईं पहुचाईंदासीं ऐं अल्हम्दुलिल्लाह ईरान जेको आहे इन अमेरिका जी जीअं नक रगड़ियो अथसि ईअं ई रगड़ियो। از برادران شیعه، سنی، حتی هندوهای عزیز غیر مسلم که کمک کردن واقعا خیلی تشکر میکنیم. برای ما خیلی ارزشمنده. بنده به عنوان نماینده و وکیل شرعی رهبر شهیدمون و رهبر عزیزمون از همه شما تقدیر و تشکر میکنم. دعاگو هستیم ان شاءالله خدا 10 برابر این اموالی که دادید به شما عنایت کنه.